نه ترس پدر، تا احمد بیکله پشت فرمونه خیالت راحت باشه. داستان سرای نو داستانی نو را آمیخته با عشق و کمدی از دنیای پرماجرای ما آغاز می کند. در دنیای آرام یک پسر و دختر جوان هیچ چیز نبود تا آنان را از آفرینش جهانی دور از آلودگی و پلیدی ها باز بدارند و هیچ چیز نبود که بخواهد آنان را در آفرینش عشقی پرشکوه مانع شود. عشق در فیلمی موسوم به عشق آفرین. چون تو بی حیا جان عاشق بلا واله و شیدانه میخواد زیرا سمون جون بین این و اون تو یکی رو تنها نمیخواد. عشق آفرین، یک فیلم کمدی موزیکال در قالبی تازه با داستانی پر از حوادث و ماجراهای جالب و دیدنی. خوشبختم مادمازل؟ نو یعنی نه ایشون مادام مال بنده هست، بنده شوهر مال مادام. معذرت میخوام مادام. ماجرا از پیدایش عشقی که در سایه پاکی و صفا آفریده شده است آغاز می‌یابد و از پس پرده آرامش و سکوت شعله‌های خشم و غرور خودنمایی می‌کند. عشق آفرین در پس پرده رقص و شادمانی خشونت میان پسر و دختری جوان آغاز می‌یابد تا معلوم شود کدام یک از آنان به عشق آفریده شدهشان نیرنگ زده است. خانم چرا از کوره در رفتی؟ آقا داره به من خیانت میکنه. غلط میکنه. چرا خیانت میکنی؟ عسقری تو که میدونی من شعله از جون خودم بیشتر آره دوست میدونم. دارم. پس به شعله بگو چرا قهر کردی؟ میخوای از اینجا بری؟ بله من میرم. بله میره. عسقر جون جلوشو بگی برو. یعنی تو ریستیفیدی من قبول میکنی؟ نه. تو که میدانی گل عشقی چه رعنایی چه زیبایی، بیا گل مهرت ببویم من ببوسم من که دلخواهی، فدای تو سازم دل و جانم وجودم را خدا دانم، که بهتر از جانم در این دنیا چه میخواهی. عشق آفرین با هنرنمایی ستاره جذاب سینمای ایران کتایون در شخصیتی جدید همراه با عارف خواننده خوش صدا که در این فیلم 5 آهنگ نو و عالی به شما عرضه می کند با شرکت سارا، سریا بهشتی، لیدوش، ماروتیان، اشرف کاشانی، منوچهر صحابی، محمد فرزین، محشید افشار، پروانه و بالاخره بهمنیار کمدین مشهور که در این فیلم خاطره حرکات جالب و خنده آورش را هرگز فراموش نخواهید نمود. عشق آفرین فیلمی همراه با چند ترانه دلپذیر از عارف. الهی قربون چشات بشم من، فدای اون بر و بالات بشم من، مامان سر تو بالا کن عزیز اخلاق با کن، به قربون چشاتم به مخلصت نگاه کن. عشق آفرین فیلمی شادی آور، یک موزیکال نو به کارگردانی احمد نجیب زاده. رنگ و با رنگ